با نام خدا و با عرض سلام به خبر شش خوش آمدید. امروز پنجشنبه 24 ماه حمل سال 1396 هجری خورشیدی در آغاز سرخط چند خبر. ادامه نبرد میان نیروهای دولتی و طالبان در کیلومتری مقر والی بغلان در شهر پلخمری. دیدار مشاور امنیت ملی امریکا از افغانستان در آینده نزدیک. من همچنان جنرال مکمستر مشاور امنیتی ملیم را به افغانستان میفرستم تا دریابیم چگونه همراه با شرکای افغان و همپیمانان ناتویمان پیشرفت کرده میتوانیم. برگزاری جشن گل ارغوان از سوی شمار از فرهنگیان در ولایت پروان. انتقاد ها از برگزار نشدن نشست شورای هماهنگی موافقتنامه چابهار. هر دو دفعه ای از جانب جمهوری اسلامی ایران پیشنهاد شد اما خودشان بازور کنسل کردند و ماند. با اجرار امریکا از احتمال منزوی شدن روسیه با ادامه پشتیبانیش از حکومت سوریه. جزاکی هستم با مشروع خبرهای این ساعت. طالبان در کیلومتری مقر والی بغلان در شهر پلخمری رسیدن و نبرد میان نیروهای دولتی و طالبان ادامه دارد. در درگیری های چند روز گذشته شمار از غیر نظامیان در شهر پلخمری نیز جان باختند و یا هم زخمی شدند. در این حال باشندگان شهر پلخمری از ترس گسترش نبردها در این شهر در حال فرار از خانه هایشان هستند. اما فرمانده پلیس بغلان میگوید که حمله طالبان عقب زده شده است و این درگیری در این درگیری ها دو طالب کشته شدند و سه طالب دیگر زخم برداشتند. نبرد میان نیروهای دولتی و طالبان در یک کیلومتری مقر والی بغلان ادامه دارد. درگیری ها در حوزه دوم شهر پلخمری باعث شدند تا مردم از خانه هایشان فرار کنند. این درگیری ها تلفات به غیر نظامیان نیز وارد کرده است. مردی که یکی از نزدیکانش را در نتیجه گلوله باری ها از دست داده است میگوید: بچه‌ها مرمی خورده و سنده بسیار وقت بوده، 40 سال آدم بود. این نوجوان موترشویی می کند. می گوید چند روز می شود که طالبان در این بخش از شهر با نیروهای دولتی درگیر هستند و یکی از همکارانش در نتیجه گلوله باری ها زخم برداشته است. دولت طالب جنگ داره. این بغل دریا نارگوارگان میگن دمیجه جنگ داره. اما پلیس بغلان می گوید برای جلوگیری از وارد شدن طالبان به شهر پلخمری در حوزه دوم شهر پایگاه امنیتی ایجاد نمودند. جناب رهبری مقام ولایت والی صاحب، کماندان صاحب ولایت، رئیس صاحب امنیت کلاگی تصمیم گرفتند که با ساحای آسیب پذیر باید امنیت شوند. باشندگان بغلان هشدار میدهند که هرگاه برای عقب زدن طالبان نیروهای دولتی بیدرنگ اقدام نکنند، احتمال دارد که طالبان بسیاری از بخشهای شهر پلخمری را بگیرند. یکی از جانباختگان امرین توری دیرو در شهر کابل جوان 22 ساله ای بود که قرار بود چند روز بعد نامزد شود. سید ندیم که از کار به سوی خانه میرفت در امرین توری دیروز در در ورودی اداره اموری ریاست جمهوری جان باخت. خانواده این جوان حکومت را در تامین امنیت مردم به ناتوانی و بی‌پروایی متهم می سازد. در همین حال شورای سراسری علمای افغانستان جنگ را در برابر هراس افغانان واجب می داند. با چشمان اشکبار و گلوهای پر از باخس به خاک می سپارندش. پدر انگار قلبش دریده شده است. سید ندیم مشهور به سید ادریس 22 ساله بود و 5 سال می شد که در واحد تشریفات ریاست جمهوری کار می کرد. 10 تا 14 هزار افغانی تنخواه داشت. 15 دقیقه پیش از او مبر آمدم اکدم تقریبا چاره عبدالحق رسیده بودم که زنگ آمدن گفت سید ندیم شهید شده. گفت خانواده این جوان حکومت به ویژه نهادهای امنیتی را انتقاد می کنند که در تامین امنیت مردم کوتاه آمدند. امروز کسی به نام طالب، کسی به نام عیسای پاکستان میاره مواد انفجار می تولادای ما را از بین می بره دیگه. ارمان به گورش کدی. تقاضای ما از دولتی است که اگر غنی است، عبدالله است، همی کابینیش است، هر
مردار کابینه که داره که نمیتونه استفا بده. در حمله انتحاری روز چهارشنبه در در ورودی اداره امور ریاست جمهوری 5 تن جان باختند و کم از کم 10 تن دیگر زخم برداشتند. در این میان شورای سرتاسری علمای افغانستان درباره انجام حمله های انتحاری و کارنامه های هراس افغانان چنین میگوید: هر آن کسی که به افغانستان وفا نداره و به ضدش جنگ میکنه، مردم بیگناه ما را میکشه، تروریست است. داعش هم یک گروه تروریستی تکفیری است که در مقابل هر نوع تروریستا دفاع ملت مسلمان افغانستان، دفاع ما واجب است. پرچم ملی کشور، پرچمی که سید ندیم در دفاع از آن جان سپرد و در زیر آن برای ابد آرام گرفت. مشاور امنیت ملی امریکا به دستور دونالد ترامپ در آینده نزدیک از افغانستان دیدار خواهد کرد. دونالد ترامپ پس از دیدار با دبیر کل ناتو در کاخ سفید اعلام کرد که مشاور امنیت ملیش را به افغانستان میفرستد تا دریابد که این کشور چگونه میتواند پیشرفت کند. در این حال دبیر کل ناتو پس از دیدارش با دونالد ترامپ در واشنگتن میگوید که ماموریت ناتو در افغانستان کمک بزرگ در جنگ با هراس افغانی جهانی است. در حالی که حکومت تازه ایالات متحده آمریکا سرگرم بررسی راهبردش در افغانستان است، رئیس جمهور این کشور از فرستادن مشاور امنیت ملیش برای نخستین بار به کابل برای بررسی چگونگی بهبود اوضاع امنیتی افغانستان خبر می‌دهد. قرار است مکمستر مشاور امنیت ملی آمریکا در روزهای آینده از کابل دیدار کند و سپس با مقام‌ها در اسلام آباد و نیز دهلی نو درباره اوضاع افغانستان و چگونگی جنگ با هراس افغانی گفتگوهایی داشته باشد. من همچنان جنرال مکمستر مشاور امنیتی ملیم را به افغانستان میفرستم تا دریابیم چگونه همراه با شرکای افغان و همپیمانان ناتو ایمان پیشرفت کرده میتوانیم. در همین حال دبیر کل ناتو نیز بر اهمیت ماموریت کنونی این سازمان در افغانستان تاکید می‌ورزد و می‌گوید که جنگ افغانستان بخشی از نبرد مهم با هراس افغانی جهانی است. ماموریت ما در افغانستان کمک بزرگ به نبرد با هراس افغانی جهانی است. ناتو یک نقش کلیدی را به چندین شیوه دیگر نیز بازی می کند. تمامی همپیمانان ناتو بخش از ائتلاف جهانی ضد داعش هستند. ناتو می تواند کارهای بیشتر را در جنگ با هراس افغانی جهانی انجام دهد. دبیر کل ناتو همچنان از تلاش های نظامیان ناتو در جنگ افغانستان ستایش می کند. ما مدیون خدمات مردان و زنان نظامی ایمان هستیم که برای محافظت از دستاوردهایی که به سختی ما با هم در افغانستان به دست آورده ایم تلاش میکنند. ما از فداکاری آنان میتوان جان باختن یک سرباز آمریکایی را یادآوری کنیم، کسی که در جنگ با داعش در شرق افغانستان جان باخت. هم اکنون در حدود 13,000 نظامی آمریکایی و ناتو در افغانستان حضور دارند، اما فرماندهان آمریکایی برای مبارزه با شورشگری در حال رشد طالبان خواستار فرستادن تا به 5,000 نظامی آمریکایی دیگر به این کشور شده اند. در این حال آمریکا هشدار می‌دهد که فساد دوری در افغانستان سرطان است که اگر مراقبت نشود این کشور را خواهد کشت. کاردار ویژه سفارت آمریکا در کابل می‌گوید که شبکه‌های فساد در حکومت و بخش‌های مالی این کشور عناصم جلوه توسعه درست این کشور را می‌گیرند. این دیپلمات آمریکایی تاکید می‌ورزد که رشوه‌خوری، اختلاس و خیش‌خوری باور و اعتماد مردم را به نهادهایی که برای محافظت و عدالت مردم کار می‌کنند کاهش داده است. 16 فیر ایالات متحده ای آمریکا می گوید که هرچند افغانستان در مسیر دموکراسی و پیروزی به پیشرفت های واقعی دست یافته است، اما شبکه های فساد در حکومت و سکتورهای مالی هنوز هم به ایجاد موانع در برابر رشد و ترقی کامل این کشور دوام می دهند. Corruption is a cancer. فساد سرطان است که اگر کنترل نشود افغانستان را خواهد کشت و این یقیناً برای تمام افغانانی که به کشور خودشان عشق می‌ورزند فوق‌العاده مهم است تا نگذارند این پدیده رشد کند.
و همچنان ایجاد مرکز عدلی و قضایی مبارزه با فساد اداری و ایجاد کمیسیون ملی تدارکات را برای مبارزه با فساد و افزایش شفافیت در پیمانهای دولتی می ستاید. اما این تلاش ها را بسنده نمی داند. تغییرات جدی و دوامدار در راه است. همانند مردم افغانستان که به گونه فزاینده خواهان مؤثریت، شفافیت و پاسخدهی از حکومتشان هستند. این عمل به کار و تلاش زیاد نیاز دارد. اما در حال حاضر کاهش فساد در تمام سطوح بیشتر از هر وقت دیگر یک امر ضروری پنداشته می شود. هر اقدام حکومت وحدت ملی برای مبارزه با فساد اداری و تقویت پیوندهای باور و اعتماد در جامعه افغانستان کمک خواهد نمود. مبارزه فساد نه تنها یک نیاز است، نه تنها یک خواست از مردم افغانستان است، بلکه به خاطر بقای افغانستان یک بحث اساسی است که برای ما ارزش داره. کمکایی که جامعه جهانی به ما میکنه امروز یک چک سفید نیست. ما وقتی میتونیم که کمک‌ها را دریافت کنیم که در بخش مبارزه و فساد اداری کار کرده باشیم. به گفته این دیپلمات، واشنگتن با قاطعیت تام در کنار مرکز عدل و قضایی مبارزه با فساد اداری استاده است و به نظارت نزدیکش از پیشرفت‌های آن ادامه خواهد داد. شمار از فرهنگیان در ولایت پروانه امروز جشن گل ارغوان را برگزار کردند. این فرهنگیان و شمار شهروندان کشور برگزاری چنین جشن‌ها را در نگه داشتن ارزش‌های فرهنگی و ایجاد وحدت ملی اثرگذار می‌دانند. جشن گل ارغوان در ارغوان تپه چاریکار از سوی شماری از فرهنگیان و مردم این منطقه امروز برگزار شده است. از آنجا که جشن گل ارغوان پیشینه درازی دارد، از همین رو این جشن 5 سال پیش به نام یک جشن ملی در وزارت اطلاعات و فرهنگ ثبت شد. خود تجلیل از این روز یا از این جشنواره فقط بهانه به خاطر جمع شدن تمام مردم افغانستان در این ولایت زیبا می باشد. خانواده های زیاد همه با فامیل های خود میان. در حقیقت اینمی برگزار کننده جشنواره در حقیقت یک هماهنگی، همدلی، یک دوستی و محبت در این شروع بهار سال 1396 نشان می تواند. در کنار جشن گل سرخ در مزار شریف، جشن گل نارنج در ولایت ننگرهار، جشن گل ارغوان از سالهای سال بدین سو در ارغوان تپه شهر چاریکار برگزار میشه و از 2 سال بدین سو است که این جشن را مردم این منطقه هماهنگی میکنن و برگزار میکنن. زمینه توریسم مساحت بسازیم برای ولایت پروان که از این طبیعت مردم افغانستان استفاده بکنن، بخصوص بسیاری از خانواده ها و جوانانی که می خواهند روزهای تعطیلشان را به دور از هیاهوی شهرها بسر برند به همین تپه می آیند. تاریخش مشخص معلوم نیست، ولی در بهاران همواره صدها سال میشه که این زیبایی طبیعت تجلیل میشه. ما هر سال و هر دفعه که چکر میاییم همی جمعیم است. به تفریح آمدیم، به همراه فامیل ما آمدیم. این روزها ظاهراً برای دست فروشان نیز روزهای پر درآمد و پر امید هستند. می‌فروشی چطور از کارت؟ روز پنجشنبه جمعه میام روز 300-400 پیدا میکنم. باز در این روزا کار زیاد میشه؟ جشن گل بادام، جشن انار، جشن انگور و توت از جشن‌های بهاری هستند که در بخش‌های دیگر کشور از سوی شهروندان کشور برگزار میشوند. اعضای شورای ولایتی تخار میخواهند آن خطیب مسجد این ولایت را که زنان را ناقص العقل و نظام کنونی کشور را نظام کفر گفته است به دادگاه کشانیده شود. شمار از اعضای شورای ولایتی تخار میگویند که چنین افراد از سوی برخی از کشورهای همسایه از بهر تخریب نظام کشور دستور میگیرند. در این حال مقام های امنیتی تخار میگویند که این خطیب مسجد برخلاف منافع ملی سخن زده است و به زودی بازداشت خواهد شد. تا چند لحظه دیگر چند خبر جهان را میشنوید با طلوع و طلوع نیوز باشید. ادامه این خبرها از طلوع و طلوع نیوز. آمریکا تاکید می‌ورزد که روسیه با پشتیبانیش از حکومت سوریه در جهان منزوی خواهد شد.
سفیر امریکا در سازمان ملل میگوید که روسیه از پشتیبانیش از حکومت سوریه باید دست بردارد، در غیر آن رابطه مسکو با همه کشورهای جهان تیره خواهد شد. در این حال نماینده روسیه در سازمان ملل پیشنویس قطعنامه چگونگی یک حمله کیمیایی را در سوریه ویتو کرد. ادامه تیرگی روابط میان ایالات متحده امریکا و روسیه، هرچند دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده امریکا در انگام پیکارهای انتخاباتی خودش بر علی اختلافهای واشنگتن و مسکو درباره مسائل جهانی تاکید میکرد، اما ادامه اختلافهای دو کشور درباره سوریه سبب شده است تا روابط میان دو کشور تیره تر شود و این کار بر مسائل جهانی و اوج بر بحران سوریه اثرهای منفی خواهد گذاشت. نماینده سازمان ملل متحد در امور سوریه میگوید که تیرگی روابط بر ادامه بحران سوریه خواهد انجامید. پیشرفت های شکننده درباره سوریه و مرزهای خطر بزرگ رسیده است. سفیر ایالات متحده امریکا در نشست سازمان ملل متحد در واکنش به ویتو شدن پیشنویس قطعنامه شورای امنیت درباره حمله اخیر کیمیایی در سوریه میگوید که روسیه با ادامه پشتیبانیش از حکومت سوریه در جهان منزوی خواهد شد. برای همتای روسم میگویم که هر زمان که جنگنده های بشار الاسد بخشای غیر نظامی را آماج قرار میدهند، شما از کشورهای جهان منزوی تر میشوید. اما روسیه از سازمان ملل متحد میخواهد که درباره حمله اخیر در سوریه بررسی جدی را انجام بدهد. اگر همتایان غربی ما خواستار بررسی درباره حامیان حراس افغانان هستند، اجازه بدهند که بازرس‌ها بررسی‌ها را انجام بدهند. آنان از روشن شدن حقیقت می‌ترسند. از سوی هم دونالد ترامپ می‌گوید از بریان که مسکو بر همکاری‌هایش با حکومت سوریه ادامه می‌دهد، روابط میان مسکو و واشنگتن در بدترین حالت قرار دارد. خبرهای اقتصادی هم لحظات بعد تقدیمتان می شود. با ادامه خبرها باز هم خوش آمدید. با گذشته در حدود 6 ماه از تصویب موافقتنامه چابهار از سوی پارلمان کشور، هنوز از برگزاری نشست شورای هماهنگین موافقتنامه خبری نیست. وزارت ترانسپورت بانوردی میگوید که نشست دوبار از سوی ایران به تعویق افتاده است و هنوز هم مقام های این کشور زمان برگزاری آن را مشخص نکردند. از سوی هم نماینده بازرگانی ایران در افغانستان از ساخت زیربناها و افزایش ظرفیت های برگیری بندر چابهار سخن میزند و میگوید که نشست شورای هماهنگی به زودی برگزار خواهد شد. چگونگی بهره برداری از این بندر و نیز اینکه سه کشور چه کارهایی را باید انجام دهند از مسائلند که در نشست شورای هماهنگی موافقتنامه چابهار مشخص خواهند شد. اما این نشست به علتهای نامعلوم دوبار به تعویق افتاده است. هر دو دفعه ای از جانب جمهوری اسلامی ایران پیشنهاد شد، اما خودشان باز را کنسل کردند و ماند. و چیزی که ما شنیدیم گفتند که احتمالاً در ماه جوزا، که البته در وقت انتخابات ریاست جمهوری ایران هم هست و دقیقاً تا حال بر ما اطلاعی ندادند. که چیرې د غدری هیوادونو کې کوم یو هیواد خپل چارې په ګړندۍ ډول پر مخ نه وړي، باید دوه نور هیوادونو ور باندې فشار وارد کړي. بدبختانه چې دغه مدیریت نسته، عملاً په چابهار کې ستونزې ډېرې دي. با باور شمار از آگاهان امور اقتصادی، ایران به عملی شدن موافقتنامه چابهار علاقمند نیست، زیرا این کار سود چندان به این کشور ندارد. تجارت و واردات به امرای ایران به اندازه کافی در دو سال اخیر بلند رفته که اگر توجه حکومت ایران به بندر چابهار بیشتر شود، میتونه که این مارکت افغانستان بر رقبای دیگه مانند هندوستان ببازند. اما نماینده بازرگانی ایران در افغانستان میگوید که نشست شورای هماهنگی به زودی در ایران برگزار خواهد شد. مسئولین در منطقه آزاد چابهار در صدد این هستند که برنامه‌ریزی لازم رو انجام بدم و من فکر می‌کنم که به زودی این نشست انشاءالله برگزار میشه. قرار است در نشست شورای هماهنگی موافقتنامه چابهار تفاهم‌نامه‌های کنسولی، گمرکی و ترانزیتی طرح و اسای نمایندگان سه کشور به امضا برسند. شمار از باشندگان مکرویان ها می گویند که به علت بی سرنوشت ماندن لایحه فروش آپارتمان ها در مکرویان ها، در اداره امور خرید و فروش آپارتمان ها در مکرویان ها بیشتر از 7 ماه می شود که متوقف مانده است. آنان می افزایند که متوقف شدن خرید و فروش آپارتمان ها در مکرویان ها آنان را با مشکلات زیاد روبرو کرده است.
بیش از 7 ماه می شود که به علت آوردن تغییرات در لایحه فروش آپارتمان های مکریان ها خرید و فروش آپارتمان ها در مکریان ها متوقف مانده است. ما از کسی که خریدم او در خارج است و بامی بانه که قیمتات این نبود برای ما وکالت خط داد با خودش رب جرمنی پس قوالای مکریان ها را بخاطر یک لایحه تثبیت شدن لایحه که بسیار معمولی گپ است برای یک دولت تثبیت نشد تا بعد این نمیتمانده. متوقف ماندن خرید و فروش آپارتمان ها در مکریان ها کاروبار رهنماهای معاملات را نیز از رونق انداخته است. وقتی که قباله ها بند باشد مردم بر فروش اینجا نمیاد دیگه. شون میگه قباله ها بند است. خواستیم در این باره نظر اداره امور را داشته باشیم اما با تماس های مکرر موفق نشدیم. به گفته تصدی حفظ مراقبت مکریان ها در حال حاضر مکریان ها بیش از 180 بلاک و بیش از 9000 آپارتمان دارند. با این هم نرخ شماره از ارزها در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار آمریکایی 67 افغانی و 60 پول، یک یورو 71 افغانی و 90 پول، یک درهم امارات 18 افغانی و 40 پول، 1000 روپیه هندی 1025 افغانی، 1000 تومان ایرانی 17 افغانی و 90 پول و 1000 روپیه پاکستانی 632 افغانی. خبرهای ورزشی هم لحظات بعد تقدیمتان میشه. رئیس کمیته ملی المپیک کشور هدف از ایجاد فدراسیون کرلینگ را در چارچوب این نهاد ورزشی این گونه عنوان می کند. ما افتتاح زیر بر شما تبریک میگم. آرزومند هستم که بسیار به سرعت گسترش پیدا بکنه و روزی برسه که هر خانواده و هر خواهر برادر ما علاقمند بازی کرلینگ باشد. کرلینگ که به نام شطرنج روی یخ نیز شهرت دارد برای نخستین بار 400 سال پیش در سکاتلند همگانی شد که هر تیم کرلینگ دارای 3 الی 4 عضو می باشد. فدراسیون یک فدراسیون نیست که مثلا هر کسی بازی بکنه، لیکن سعی و تلاش و کار است، زحمت به کار است و این فدراسیون زیادتر تمرکز فکری کار داره و مثل که یک توپ از 20 کیلو وزن داره، رها کردن 20 کیلو یک سنگینی خاصی کار داره. بیشترین زمینه به بنوان است که در ورزش می توانند با مراد کردن حجاب اسلامی خود در ورزش بازی بکنند. بنوان عزیز در ورزش بپیوندند با ما و تا یک بتانیم پیروزی خوب را به افغانستان بیاریم. فدراسیون کرلینگ کشور توانسته است که عضویت فدراسیون جهانی کرلینگ روی زمین را به دست بیاورد. ریال مادرید در دیدار رفت مرحله 1/4 نهایی لیگ قهرمانان موفق شد با نتیجه 2-1 بایر مونیخ را شکست بدهد و گام بلند به سوی مرحله نیمه نهایی بردارد. شاگردان زین الدین زیدان در این دیدار ابتدا با 1 گل از حریف عقب افتادند، اما 2 گل از کریستیانو رونالدو در نیمه دوم یک پیروزی با ارزش را برای کهکشانی ها رقم زد. در ادامه رقابت های لیگ برتر کرکت هند تیم ممبئی ایندیان با تفاوت 4 ویکت تیم سن رایزر هیدرآباد را شکست داد. در پایان این دیدار بام را از تیم ممبئی ایندیان با اوت نمودن 3 بازیکن حریف از سوی کادر فنی برگزاری این رقابت ها لقب بهترین بازیکن را به دست آورد. ما در تلاش رسانیدن داغ‌ترین خبرهای افغانستان و جهان به شما هستیم، پس برای شنیدن تازه ترین خبرها به شماره 456 زنگ بزنید و سپس شماره 111 را بگیرید. این بود خبرها تا این ساعت. سبا چهتان جهان سپاس. حالا شما دعوت میکنم که با برنامه های دیدنی طلوع و طلوع نیوز باشید. وقتتان بخیر. خدا نگهدار.